به نام پروردگار هدایت کننده به راه راست. سلام. هر یک از ما در لحظه به مسائل مختلفی فکر میکنیم، اما باید حواسمون باشه که کدوم یکی از این افکار به عمل تبدیل میشن. خویشتنداری مهارتیه که توی این مسیر به ما کمک میکنه. ما توی این مسابقه تمرین میکنیم که چطور خویشتندار باشیم. به مسابقه شهروند و مافیا خوش اومدید. سلام و عرض ادب خدمت شما عزیزان و گروه محترم داوری آقایون. خیلی خوش اومدید به مسابقه شهروند و مافیا. بینندگان عزیز، با یک رقابت دیگه از فصل هشتم دور مقدماتی در خدمتتون هستیم. دوستان صحبت میکنن، 15 ثانیه بدون چالش. شماره یک بفرمایید. خیلی ممنون. خب بچه‌ها، بهنام از اصفهان، خوشحالم که باهاتون بازی میکنم. این بغل دستی من بنده خدا شماره 2، ایشون قطع به یقین مافیاست. شماره 8 هم بعدیش. بفرمایید. سلام دوستان، محمد هستم. شماره 5 بنده خدا خیلی سخت نفس میکشید، امیدوارم به خاطر ماسک زدنت باشه و الان که ماسک تو برشه بتونی راحت حرفتو بزنی. شماره 10 خیلی افتاده نشستی، امیدوارم مافیا نباشی. بعدی بفرمایید. سلام دوستان، سجادم، امیدوارم بازی خوبی داشته باشیم. اتهام میزنم به آقای شماره 9 از زبان بدن، آقای شماره 7 و آقای شماره 5. بچخ. سلام دوستان، سعید هستم. آرزوی بازی خوب دارم، ان شاء الله بازی خوبی در کنار هم دیگه داشته باشیم. ببین، روز معارفه است، من به همه شک دارم، هیچکی واسه من شهروند نیستش این روز، ولی من با اتهام مستقیم به شماره 10 دوستانم صحبت های شماره 10 رو بشنوم. به شماره 8 هم یه اتهام دارم، حالا این دوستان نوبتشون برسه صحبتشون رو بکنم، من بشنوم چی میگه. بفرمایید. سلام دوستان، محمد بازی هستم از اصفهان. من میخوام بدونم شما از اون فاصله چه جوری صدای نفس کشیدن منو شنیدی؟ این یه نکته. شماره 8 رنگش پریده، حالت بدنشو دوست ندارم و هم. بفرمایید. به نام خدایی که خاک آفرید، از آن خاک انسان پاک آفرید. سیاوش بازیتون هستم از مشهد، خوشحالم دارم تو جمعتون. سجاد، تو گارد بسته شماره 4 رو دیدی، ولی گارد بسته 9 میای گیر میدی، برای من مشکوک میشینه. آقای شماره 5 چرا دلیل داشت به شماره 1 توضیح بدی؟ برای من مشکوک بازی شماره 5 شماره 3 بچرخه. بفرمایید. سلام دوستان، ساسانم، امیدوارم بازی خوبی باشه. یه تارگت دارم آقای شماره 1، حرفشو که اتهام ببخشید. شماره 1 صحبتشو میکنه، شماره 2 حرف میزنه لایک میده، شماره 3 حرف میزنه دیسلایک میده، شماره 4 دوباره تایید میده. ببخشید. به همه نفرات بعدی خودش داره تایید عدم تایید میده. بچرخ. سلام دوستان، ایمانم، خیلی خوشحالم باهاتون بازی میکنم. ببین دوست شماره 1، شما به بنده زدی، ولی این آقا بلند شد به بنده زد، شما عدم تایید نشون دادی، درسته؟ بعد دوست شماره 2، شما به شماره 5 میزنی، بعد شماره 1 که بهت میزنه باش کاری نداری. ببین شماره 1 و شماره 2 به شدت مشکوک. بچرخ. بفرمایید. عرض سلام دارم خدمت دوستان و بیننده های برنامه. من تو ترن معارفه دو تا اتهام دارم. نوبت معارفه دو تا اتهام دارم، شماره 1، شماره 3. بچرخ. بفرمایید. سلام دوستان، مصطفی هستم، خوشحالم در کنارتون حضور دارم. من دو تا امتحان دارم برای روز اول، شماره 1 و شماره 2 که از اینجا صدای نفس کشیدن شماره 5 رو شنیده. مرسی. بفرمایید. با اعلام من، شب میشه و شهر به خواب میره. رئیس مافیا از خواب بیدار شه. مذاکره کننده مافیای ساده، معرفی میکنم، رئیس مافیا، مذاکره کننده، مافیای ساده. 10 ثانیه فرصت مشورت. گروه مافیا بخوابن. کاراگاه بخوابه. پزشک بخوابه. خبرنگار بخوابه. زره پوش بخوابه. تکتیرانداز هم بخوابه. با اعلام من، روز میشه و شهر بیدار. با شرکت کننده ها بیشتر آشنا میشیم، مروری خواهیم داشت بر نقشاشون.
یک دور صحبت میکنیم 25 ثانیه با چالش از شماره یک بفرمایید. خیلی ممنون. چالش خب خیلی هم عالی. شماره 8 خدا نگهدار. خب تو میگی من مافیام، دو هم مافیاست، نمیشه آقا. شماره 8 خدا نگهدار، شماره در چی گفتی اصلا؟ خودت فهمیدی؟ من که نفهمیدم. این چون اینا نفهمیدن. 8 و 10 مافیا شماره 2 فعلا از تو میام پایین. بفرمایید. خب اولا که دوست عزیز، این بنده خدا که نمیدونه من اصلا من چرا به جفتمون نظر، مگه ما هم دیگه رو دیدیم؟ خب شاید جفتمون مافیا باشیم. یک، شما من لازم نیست صدای نفست انقدر این مشالات مهم واسه تو منقبض میشه که اصلا مشخصه. بعد شما استرس چرا داری؟ اون صدای چیزشو نمیشنوی، بعد اصلا بلند شدی موج این دنبال حرف آقای شماره 5 که گفته من صدای نفسم اونجا. آقای شماره 10 میگه من چطور صدای نفس آقای شماره 5 میشنم؟ این میشه مشتفاری از من. مراقب خودت باش. بعدی چالش آقای شماره‌اش بفهمم من صحبت کنم. ببین دوست از شماره 2 شما بمب استرسی. ببین شما به شماره 5 میگی نفس، بعد شماره 10 راجع به همون فکتی که خودت آوردی، همون می‌خواستم به اون شما زودتر، همون دلیلی که خودت آوردی شماره 10 هم می‌کنی مافیا. شماره 2 به قد مافیا. ببینید دوستان، دور اول به سه نفر خیلی مشکوک صحبت کردن، یکی آقای شماره 2، یکی آقای شماره 9، یکی آقای شماره 10 و آقای شماره 1. لایک و دیسلایک وسط پنج اصلا جمع نمیشه. ببین آقای شماره 2 شما ایراد آقای شماره 5 رو میگیری، بعد دوباره الان بلند میشه و دوباره دفاع میکنه اخوری که چرا همچی ایرادی گرفتی. آقای 10 میاد دقیقاً همین حرفو تکرار میکنه. شما دو دوست به قد مافیای بازی میشینید. آقای سیاوشو شما اساسا بچرخه. چالش هم واسه شماره 1. اول شما سوال بعد بفهم. شما قش دنبال یادت بودی؟ اینا شما اصلا اینجا نشسته حی و حاضر. چی میگی بابا اینا؟ بگو مافیا چرا توضیح میدی؟ زنگ زنیم 119 مگه؟ آقای 3 مافیا، 8 مافیا، 10 مافیا، خدا نگهدار. خب ببین دوستان، یه پیشنهاد واسه شهروندا دارم، اون هم تیمیای خودم. ببین مافیا شب هم دیگه میینه، ما تو روز هم دیگه رو پیدا کنیم. الان یه دونه مافیا داریم شماره 10. اینو نذارید گره بشه بشین پاشو مافیا بشه. این مافیا رو میدیم بیرون، ایشونو میدیم بیرون، بعد نوبتی از روزهای بعد دیگه بعد میگردیم دنبال هم دیگه شهروندا رو پیدا میکنیم. شماره 10 الان به قطعیت رسیدیم راجعش که مافیاست. شهروندا این دست هر نظری هر ایده ای دارن بزنن واسه فردا. امروز آقای شماره 10 بره بیرون، از فردا بازی رو در میاریم. طرفا مشخص میشه کیا دارن به 10 رأی میدن، کیا رأی نمیدن. ببین آقای شماره 1 چجوری تو برمیگردی؟ روز اول دو تا مافیا شب صبح شو پاشودی باز میگی شماره 8 بره بیرون. کجای بازی شما؟ به قطع مافیا بازی از این نمایان تر از شماره 1 وجود نداره دوستان. بفرمایید. ببین شماره 4 سعید عزیز، من میخواستم بهت بگم که شهروندی بهت اعتماد دارم، ولی احساس کنم مصطفی داره هول مافیایی میشه این وسط و مافیا نیست. و من کماکان رو شماره 8 هستم، 2 هم هستم، حالا یا دارم به هم میزنن یا یکیشون مافیاست، ولی این دوتا گزینه‌های اصلی منن. و شماره 1 شما چه جوری 3 تا مافیا روز اول داریم بده بالا تموم فلان، اینو دوست نداشتن. دوستان چالش آقای شماره 9 صحبت کنیم. بله ببینید شما شهروند نماییتون خیلی مصنوعی بودش. شماره 4 بلند شدید میگید که شهروندای عزیز بیایید پشت دست من بازی کن. شما یاراتو دیشب دیدی بلند شدید بفرمایید. آقای شماره 2 من انتظار داشتم چالش بگیری پهلوی شماره 1 رو سوراخ کنی که شب شد روز شد داره تو رو شهروند میبینه میگه پشتت بازی میکنم. آقای شماره 1 مافیای بازیه دوستان، الکی دارن میندازن رو شماره 10، بعد میگی شمارش 8 تا تارگت میزنی اتهام میزنی نمیشینه واسه من شهروند. بچرخه چالش شماره 2 بفرمایید. یه صحبت کوچیکی با شماره 8 دارم. چطور میاش منو شماره 10 تو یه تیم میذاری که دارم روز دوم بعد از دیدن یاران بهش میذارم؟ شماره من، شما چجوری منو شماره 8 تو یه تیم میذاری؟ بابا فازت چیه؟ یه ذره فکر کن. خب بعد شماره 4 من نمیفهمم این به قد مافیا شما دارن میگم دلیلمون کجا بود؟ این شما کجا اولا مطمئنی که این آقا شهروند داری براش توضیح میدی؟ این از این بعد آ یک من هیچ متوجه نشدم. شما شب شد صبح شد تارگتت رو 8 موند، از 2 اومدی پایین. 2 مگه هر از اتهامت اومدی پایین؟ دو مگه حرفی زده بود که شما از اتهامت اومدی پایین؟ شماره 10 یه ذره استرس داره، بنده هم قبول دارم، ولی شما نمیتونی آقای شماره 4 بگی به قط مافیا بدیمش بیرون تا بقیهش حالا بشینیم ادامه بدیم. ایشون یه ترن صحبت کرده استرس داشت حالا باید در بیاریم، ولی آقای شماره 1 پایین اومدنش آقای شماره 2 بسیار مشکوکه که شب شده صبح شده، غیر از این حالتی نیست میتونه دیده باشه شب. شماره 3 صحبت. ببینید دوستان یه نفر چقدر میتونه اشتباه کنه تو بازی؟ شما از اول بازی عدم تایید وسط بازی، هر کی هر حرفی زنه یا تایید عدم تایید، شما به قد مافیای بازی باید بیای بالا. دوستان مگه شماره بنده نمیزنه؟ ببین از اینجا من یه اسم شماره 2 میارم، دو سه تا به شماره 2 میخوره، بیشتر لوپ شماره 1 همش شماره 1. ببین شماره 2 مافیای بازیه که شماره 4
از روش هم میزنه. شماره 6 باری کلا. ببین امروز شماره 2 خدا نگهدار. آقای شماره 1 با بنده بازی میکنه یا نه؟ دوست بازی خب دوستام اسکین نمیخواد قانش. شماره 2 رو میدیم اینو شماره 1 بزنه تبرش. ببین دوست اسم شما همش داره میاد ولی اسم شماره 2 که بنده سر صحبت کوبیدمش چی؟ بعد بلند میشه منو میکنه شر. مرسی که یه دو تا شهروند دیگه رو دست من گذاشتی دوست عزیز. بفهم اجازه بدین لحظه دوستان میکروفوناتون بازه. زمانی که یک عزیزی صحبت میکنه به هیچ وجه صحبت نفرمایید. احساساتتون رو با اون وسیله قرمز نشون بدین لطفا. بفرمایید. شماره 4. اول من صحبت کنم. بله. خب ببین دوست عزیز من آخه به کی توضیح بدم؟ من شهروند گفتم ندارم اول بازی. این دوست عزیزمون میاد هم میزنه ایشون از اینجا تا اینجا ما به این قطعیت رسیدیم. ببین استرس واسه مافیاست. کی الان استرس داره تو این بازی؟ ما به شماره 10 رسیدیم و شماره 2 دیگه. من دارم میگم شماره 10 تا اینجا میاد الان حمایت‌ها رو تو از شماره 10 نگاه کن. تا اینجا 4 تا خود از اینجا بعد همه ازش حمایت کردن. قبول نیست شما منو دیدی دیشب. داری تمام صحبتتو تو نوبتت برای من انجام میدی. شما قط مافیایی. شما دیروز داشتی میگفتی من شهروند دارم فقط تو این تعداد دو تا اتهام زدی بعد بهشون نمیپردازی فقط داری به 10 تا اتهام میزنی. شما برای من مافیا هستی ایزن شماره 2 بفهم. خب خدا رو شکر از شماره 1 تا شماره 4 فقط گفتن 10. من با شماره 2 فعلا کاری ندارم. چرا؟ چون شماره 3 آقای سجاد روی هر کی اتهام هست روی اون اتهام میزنه. تا زمانی که روی من اتهام بود گفته شماره 10. از اینجا که گشت شماره 1 اتهام خورد گفت آقای 1 هم حتما مافیاست و شماره 4 آقای سعید قطعا مافیای بازیه که روز اول مافی شهروند نداره ولی میخواد یه شهروند بکنه بیرون. قطعا آقای شماره 4 مافیاست. میریم سراغ رأی‌گیری برای بهنام. بیستید لطفا. محمد، سجاد، سعید، محمد، سیاوش، ساسان، ایمان، امید، مصطفی. اول که توضیح من به شماره 8 ندادم، گفتم چطور من آقای شماره 10 میذاره تو یه تیم. این توضیح نمیشه. شماره 4 راجع به من صحبت نکرد، به من رأی میده که خدای نکره خودش نره بیرون. ببین میگی پشت صحنه میم صحبت میکنیم کسی ندیم اینو، ولی وقتی که انقدر مشخصه چطور میخوای ندیمش بیرون؟ من میگم شماره 4 شماره 5 هم یارشه، دفاع دیگه ای نداره. بفرمایید. ببینید از این واضح تر نمیشه که من خودم به شماره 2 رأی دادم ولی ایشون هم شهرونده. خب ببین من تاریخم اتهام مستقیم شماره 10 نمیاد تو رای گیری. خب چقدر کوبید، چقدر به راجشون حرف زده شده، چقدر اتهام بهشون زده شده تو رای، اصلا رای نیورد، سفید نشستش. بعد منی که اتهام مستقیم ایشون بودم بدون هیچ اتهام با 2 تا 3 تا اتهام اومدم تو رای گیری. بعد ایشون اومد، من بازم ایشونو شهروند میبینم و هیچ ایرادی نداره، من ایشونو شهروند میبینم. ولی منی که بعد ایشون هول مافیا میشم میام بالا، بعد من دیگه کسی نمیشم، 6 نفر بعد من نشستم، بعد من کسی نمیاد بالا، من میشم مافیا، ایشون میشه شهروند. من بازم از شهروندا میخوام دستشون امروز شهروند ندارم. دو نفر بیستید، شما به هم حق رأی ندارین. رأی گیری مجدد برای محمد، سعید، هر دو عزیز سابقه دار. بفهمید بشینید. با اعلام من شب میشه و شهر به خواب میره. گروه مافیا از خواب بیدار شن. 10 ثانیه فرصت مشورت. رئیس مافیا اعلام کنه. گروه مافیا بخوابن. کارگاه. بخوابه. تک تیر انداز. بخوابه. پزشک. 2 حق انتخاب. پزشک بخوابه. با اعلام من روز میشه و شهر بیدار.
خداحافظی میکنیم با شماره 7. ساسان خسته نباشی، ماسکتو بزن و پشت صحنه همراه باش. شماره 1 قطع مافیا، شماره 8 بغلی من هم مافیا، یکیشون رو نظری ندارم ولی یک مافیا، 8 هم قطعا مافیا، یک هم مافیا بلر رو من میشه. 2 4 6 2 4 6 مافیا. از خوب شد اومدی بیرون باگه هم میزدی. یک دور صحبت میکنیم 25 ثانیه با چالش. از شماره 10 بفرمایید. چالش شماره 2 صحبت کنید. شماره 4 شما هم من میای پایین ولی من از شما نمیای پایین. بچا نباید یادتون بره آدمی که بلند میشه میگه به قد کی مافیاست باید براش دلیل بیاره. من نفتی به قد مافیاست چه جوری به قد مافیاست؟ شماره 5 هیچ حرفی نمیزنه. بفرمایید. خب شماره 4 دست ترم قبل پیش نشست، نوبت قبل نشستش، اما هیچ دلیل قانع کننده ای نیورد با اینکه میدونسته مثلا اینکه شماره 2 هم شهرونده باز بهش رای داده. این عجیب ترش کرد قضیه رو که میدونسته شهرونده ولی بهش رای داده که بمونه تو بازی. پر همچنان من شماره 4 رو میگم مافیا. شماره 3 هم به خاطر اینکه هر زنی که یه سمت میره اونم همون سمت میره، شماره 3 هم برای من مافیا. خواهش میکنم بازی رو همش نزنید. آقای شماره 4 نه تنها میدونست من شهروندم، میدونست شماره 2 هم شهروند. چون شما میگی آقای شماره 2 شهرونده، شهرونده. بفرمایید. دوستان آقای شماره 2 شد شهروند؟ آقای شماره 2 چی وارد دفاع کرد؟ بعد شماره 4 آخه از شماره 2 مشکوک‌تر. بلند میشه شما مگه نگفتی من شهرم شماره 2 رو بدیم بیرون؟ بعد تو دفاع خودت بلند شدی گفتی الان شماره 2 هم شد شهر. یعنی دوست عزیز شما هم شما مافیا هم شماره 4 ما هم شماره 4 مافیا هم شماره 2 مافیا. شماره 2 چی گفتی که نشستی؟ من مگه شهروند نیستم؟ شما اصلا به من نمیگی که مافیا، من شهروند. یه رأی من دادم فکر کنم میارم شماره 5. بفرمایید. دوستان چالش شماره 8 بدمه صحبتات برو بچه‌ها. ببین دوست عزیز من شما رو ول نمی کنم چون شما واقعا نمایانی، چون شما اصلا به من نمیگی مافیا. بعد اگه من مافیا بودم با یاران برای شما میرفتی کنار. از شما مشکوکتر شماره 4 من دو. ببین فکر کنم شهر داره خیلی قشنگ بازی میکنه، اون یارشون یا شماره 10 یا شماره 6 به نظر. بفرمایید. بچه همزن بازی ایشونه. ببین شماره 1 داره حرف میزنه، خب تو دارید اینو شهروند میبینی، خب باز میگه آقای شماره 3 مشکوک بازی میشینه ولی خودش هیچ کی تارگت هدف نمیزنه بگه مافیای بازی. دوستم بهشون رو کن بگو مافیای بازی. امروز همه شهروند شماره 8، همه شهری شماره 8 بچرخه. صحبت کنید. ببینید دوستان میبینید چند بار از آقا هم زده میشه. آقا من متوجه نمیشم، بازی مشخص نمایانه. لطف کنید یک بار به من اعتماد کنید آقای شماره 4 بدید. ببینید شماره 4 مشکوک ترین بازیکن الان توی بازی، به علاوه شماره 8. شماره 8 به 2 میزنه، یه ریزم به 4 میزنه. خب من فعلا از شما میام پایین. اول شماره 8 بعد شماره 4. شما گفتی اول 4 بعد 8. به اعتماد دارم تا نفر سوم پیدا بشه. خب من چالشام میدم به شماره 2. اول من ساعت کنم. ببین دوست عزیز چرا یه خط به شماره 10 نمیفته؟ شماره 10 از من دلیل میخواد، میگه که چرا من مافیام. آقا استرست داره مافیایی نشون میده، استرس مال مافیاست. آقا شماره 10 یه دونه خط بهش نمیفته. ببین من هنوزم که هنوز این هم من یه یار ازم دفاع کنم، من شهروند تر از من نیستش این بازی. من شهروندام پیدا کنم. من شماره 1 و شماره 2 رو شهروند بازی میدونم. شماره 1 شماره 2 شما مافیایی، شماره 9 شما خیلی بد داری بازی کنم. من نمیدونم اینجا بازی الان بهت بگم شهروند یا بهت بگم مافیا. اینقدر مشکوک بازی کردم آخه. متشکرم. نفر بعد چالش داشتم. بله بفرمایید. شماره 5 شما کی از من رفتی بالا که بخوای بیای پایین؟ بعدش هم شماره 8 شما الان داری یار فروشی میکنی برای شماره 4. شما کی تایید و عدم تایید نشون میدادی برای شماره 4؟ حالا که داری چیز میکنی تا دفاع حرف میزنی اینجوری میکنی که بگی آره مثلا من باش مخالفم. بابا بی خیال. بفرمایید. من صحبت کنم. دوست عزیز پس میدونی شماره 4 مافیاست؟ میدونی شماره 4 مافیاست که من دارم میفروشمش؟ شماره 4 بلند شده داره تیکه پا، باید بهتره کنیش این دوست عزیزو. بهش میگی نمیدونم شهروندی یا مافیا. ببین 4 مشکوک 2 به قط مافیا. حالا من زورم است که نمیره. من چالشمو دادم. ببین دوست عزیز آقای شماره 6 شماره 10 9 8 1 حرفو میزنم، شما دو نفر رو ول میکنی، حرف شماره 8 میگی هم زده بازی رو شماره 4. آقا من میگم دو تا نفر بریم بالا صحبتاشونو بشتم، یکی شماره 4 یکی شماره 6.
آی شماره ده، آی شماره یک، شما سم بازی داری میشین تو این بازی. شما کل بازی استرس فعلا باید کاری ندارم هیچی. فقط داری اتهام برگردون میکنی. شماره 6 میشه مافیا، شماره 4 هم میشه مافیا. این دو عزیز بیان بالا صحبت کنن. شماره 8 بفهم بعد من صحبت کنم. شماره 8 کاری ندارم مثلا به درمون صحبت کنم چون اصلا برای من مهم نیست. صحبتات اسکیپ میکنم، ردش میکنم. شماره 4 وقتی میگم برام به قد مافیا، بله که به قد مافیا. شما تا دیروز داشتی علاقه هم میزدی. من چالش من داده بودید شما شماره 8 یه شیرجه طلبش. ببین دوستان شما میگی من برات، ولی شما برای من خیلی مهمی. ببین شما برای من مهمی که من دارم مافیا در میارم. شماره 4 هم مافیا، ولی من یه یار دیگه تون رو میخوام بینتون در بیارم. ببین شما راجع به من صحبت میکنم تایید، ایشون صحبت که عدم تایید. همچنین شماره 10 ببین یکی یکی، اول به احترام آقا شماره 4، بعد اگه خون مافیا منم میگم شماره 4. ببینین شما هر شهروندی بشین سر جات یکم حرف نزن. شماره 9 2 یا 4 زود 4 نکنم اون نقشه ای نمیدونم حالا به هر حال. آقا شماره 4 مشکوکه واسه چی؟ دست قبل کسی نفهمید به شماره 10 گفت. شماره 10 احساس میکنم میخواد پوش هدایت مافیایی بشه. مافیاست ولی هدایت مافیایی آقا به قد مافیاست شماره 4. و باز ایچونو بندازیم بیرون ببینیم دنیا دست کیه دیگه. میریم سراغ رای گیری. رای گیری برای بهنام. بیستید آقای بهنام. محمد، سجاد، سعید، محمد، سیاوش، ایمان، امید، مصطفی. شما یعنی الان همه تون شهرونده آگاه و بعد یاره من هم که مافیا باشم دوتا یارم هم بهم رای دادن؟ یعنی هیچ کی نبودش از من دفاع کنه؟ اینجوری که نشدش. من هنوزم میگم شما دادم. من رفتم بیرون هیچ جا. من به این خودم اینجا بازی فدای شهر میکنم. ایراد نداره. من رای بده برم بیرون. شما رو هشت میگی چرا نه نمیکوبم؟ نه من نمیکوبم ولی تو رو مطمئنم مافیایی. تو رو مطمئنم مافیا. شماره 9، شماره 10 من این همه بهش تارگت زدم، این همه از دست اول دارم میگم استرسی داره بازی میکنه، اتهام زدم، یه خط بهش نرفت، یه بار نمیاد تو رای گیری، من دو دفعه دارم میام تو رای گیری. آخه این چه جور مافیا میتونم باشم که الان باید دو دست از خودم دفاع کنم ولی یه دونه تارگت هم نیادش تو دفاع. بایستید لطفا. رای گیری مجدد برای سعید، کلام آخر. من رفتم بیرون، استلام حتما بگیرین. ببین شماره 10 مافیاه، شماره 10 مافیاه، من شماره 9 رو کاری ندارم ولی شماره 8 مافیاه. متشکرم سعید، ماسک تو بزن به پشت صحنه همراه باش. چی بودی؟ رئیس بودم. رئیس بودی؟ آره ولی خب یکی اگرامو سفید کردم آمدم بیرون دیگه. شماره 2 رو دیدم همون شب دیدم ریختن رو من، در رو بردم همون شماره 2 رو سفید کردم. اگه شیشه مذاکره بکنه الان میتونه وزیر در بره. با اعلام من شب میشه و شهر به خواب میره. گروه مافیا از خواب بیدارشن. رئیس مافیا اعلام کنه. گروه مافیا بخوابن. کارآگاه. بخوابه. تک تیرانداز. بخوابه. پزشک. دو حق انتخاب. پزشک بخوابه. با اعلام من روز میشه و شهر بیدار. درخواست اعلام وضعیت. رای میاره. دو نفر از دست دادیم. یک شهروند، یک مافیا.
یک دور صحبت میکنیم 25 ثانیه با چالش از شماره 5 به اون سمت بفرمایید. خب کی رأی دوم نداد؟ این مافیای بعدی، مافیای شماره 8، شماره 8 هم مافیای بعدی. بازی در اومده خیلی راحته. من اول رو شما تارگت داشتم دیگه، اوکی شد، اتهام داشتم دیگه، اوکی شما این دو نفر بیاریم بالا صحبت کنن، یه نفرشون رأی بدیم، یه نفرم شب تکتیر انداز بزن. چالش بفهمید. خب ببینید شماره 3 دیگه این قدم دیوانه نیست که مثلا رأی نده تنها. میدونی چی میگم؟ اونایی که رأی دادن هم حتی حالا مشکوکن. مشکوک میخوای شماره 6 اونجا نشسته. بسیار مشکوکه. ولی خب هشتم که الان تایید میده اونم مشکوکه. زندگی سخته کلا. ببین دوست عزیز، من چالش شما دادم. این سناریویی که شما گفتی خیلی قدیمی شده سناریوش. شمایی که الان تایید میدی میشی مافیای بود. دوستان دور قبلی با شماره 4 میاد بالا. جفتشون مافیا بودن، جفتشون هم گل بودن. درسته؟ ایشون بالا میشه به شماره 9 توضیح میده فلان منو این جمع چیت شهروندی رو خراب نکنی یا خودش قاطی شهروندا میدونه. دوستان روز اول دو تا گل گرفتیم. این دورم آقای شماره 2 بیاد بالا. بیاد بالا صحبتاش میشیم و رأی خروج میدیم به ایشون. مال شما. بذار من صحبت کنم. شماره 5 رو بالاخره صداشو شنیدیم. آقا من نمیخوام به مافیا که میشینه کنار ببازم. خب ما شماره 5 100% مافیاست. هر دستم میگه من از شما میام پای، من نفهمم شما کی از من رفتی بالا. شماره 5 مافیا، شماره 8 مافیا. شماره 8 که میخواد امتیاز بیرون کردن شماره 4 برای خودش بخره مافیا. اگه میخوای کار نشه باشی رأی میدیم 5 بره بیرون. دیسلایک. عدم تایید. ببین بنده باید صحبت کنم. خب همش تناقضی دوست عزیز. شماره 5 الان مگه بنده رو نگفت؟ بعد تو بلند شدی منو با 5 میکنی توی تیم؟ ببین دوستان شماره 4 با 2 جفت مافیا بودن دیگه. خب کارگاه ذهنی من اسلامی شماره 4 رو گرفته بود، جفت مافیا بودن، میان تو رای گیری با هم دیگه جفت. چالش شماره 9 بفرمایید. ببینید دوستان بازی ساده است. این آقا با شماره 2 اومده بودش توی دفاع، آقا شماره 4 رأیش یه دفعه صفر شدش، شماره 2 دو تا رأی آورد، یکیش این دوست ما بودش. خب چالش همو داده بودم. شماره 8 الان به شدت مشکوکه. من معرفه مگه بلند نشدم گفتم 8 به قط مافیا، الان واسه اسمش نمیاد. ببین 2 اگه مافیا هم باشه با یه مافیا اومده تو دفاع، فعلا بی خیالش این دیگه. 3 ما میگیم آقا آماتور نیست، بی خیالش نشیم. مطمئن ایشون بیخیالش نمیشه. سه ما میگم آقا مبتدی نیست، اگه میخواست رأیشو میداد. اینا بگیم فعلا این دوتا شهروند. چالش بفرمایید. خب شماره 4 که رفت بیرون، دو نفر اعلام که به قط مافیا، یکیش من بودم که شماره آقای 8. من که از نقش خودم آگاهم، هم رنگ کفشامه، ولی شماره 8 اینجا به قط مافیاست، چون که من یارشو گذاشت کنار من که یکیمونو بده بیرون. پس فعلا هم نزنیم شماره 8 رو بدیم بیرون، تکلیف مشخص بشه. ممنون. چالش شما. این دوستان عزیز، من روز قبل گفتم ایشون رأی بدین دازی باز فکر کردی یک مافیا انداخته برای همتون سفید شد. ببین هر شهروندی یک نقش، یک کارتی داره، برای اندازی کارتش بازی کنه. خب گوش کن، بازی رو هم نزن، سجاد بازی رو هم نزن، محمد بازی رو هم نزن، آقای شماره یک بهنام که به قد داری امروز تکرار ایشون میاد تو دفاعیه. خب به جای منم شما صحبت کن. ببینید می‌خواست ایشون منو بترکونه دیگه، نشدش. الان خودش داره از اون پشت بازی رو نگاه میکنه. ببین شما دوستان، وضعیت شهر خوبه. خب ایشون زند اکثر شهرونداست. من به نظرم اتحاد بعد از اتحادی خیلی بهتره. ایشونو میدیم بیرون، وضعیت شهر بهترم میشه. شماره 3 صحبت. ببینید دوستان، من اینقدر بازیکن نوبی نیستم که این هم آدم رأی بدم و بخوام رأی ندم. یک لحظه شک کردم. شما روز اول بلند شدی یک دروغ آوردی، گفت صدای نفس کشیدنش مافیایی بود. دوستان ایشون مافیای بازیه. این مافیا داره موج درست میکنه که شما رو هشت رو بندازن بیرون. شما هر روز صحبت یه مافیا میخوای مافیا گیری کنی، آقا شما رو دو مافیای بازیه. من چالشمو دادم. ببینید دوستان خیلی معلومید. دوستان مافیا، ببین شماره از اینجا یه شماره 8 میگه، دوست شماره 3 مون نمیزنه از اینجا. خب من یعنی من مگه مافیا نیستم؟ خب یارمو فروختم، بذار اون یکی یارمو الان براتون میفروشم. از اون معلومتر شماره 6. ببین شماره 6 به شماره 2 نه دست قبلی رأی داد، نه دستی که ترن قبلی گذشت. ببین 2 و 6 مافیا. ببین من اینجا الان دو تا شهر دارم، شاید 3 تا شهر، شماره 3، شماره 9، احتمالاً شماره 5. دوستان شماره 1 بذار بزنه تبرشو، کاری با شماره 1 نداشته باشید.
سبک بازی چالش هم برای شما ولی بعد از اون ببین بچه‌ها تا به هدف می‌زنی میره تو گارد دفاعی. ببین مشخص ترین واضحه یک مافیا اینه، تا بهش هدف می‌زنی میره تو. امروز همه شهروند شماره 8 تا شاید شماره 2 مافیا باشه، ایشون مافیا تره. ببین لول بند سطح بندی داره مافیا. امروز همه میشین شهر آقای 8، آقای 8 به همتون نگاه می‌کنه. من شما هم دارم میترسم در مورد شماره 3 صحبت نمیکنه. ایشون در مورد ایشون صحبت نمیکنه، ایشون تو حالت دفاع داره از شماره 3 دفاع میکنه. بعد اصلا شما اینو نمیبینی، بعد یه دفعه میریزی رو شماره 2. نمیدونم واقعا اینجای کار یک مقدار رای گیری میکنیم. بهنام، محمد، سجاد، محمد، سیاوش، ایمان، امید، مصطفی. ببین من روی صحبتم با شماره 3، شماره 9، شماره 10 خیلی معلومه. مگه من یه زن نمیزنم شماره 5، شماره 2؟ مگه شماره 6 رو نمیزنم؟ چرا یک نفر بغل من نمیاد؟ تو تیمی که من هستم یار فروشی روز مرگه. ببین ایشون مافیای بازی بود، شماره 2 مافیا، رو دلیل رای گیری شماره 6 مافیا. ببین اگه شما صحبت نمیکردی راجع به من، شماره 6 اصلا صحبتی نداشت راجع به من بکنه. فقط نوار خالی میخوای ببینیم کیا به من رای میدن. الان همه فهمیدن از کجا میتونی یار بعدی منو پیدا کنی. ببین شماره 6 مافیا، شماره 2 ایشون یار منه. تو سوختی. رای گیری مجدد برای ایمان. ایمان کلام آخر. دوستان انشالله که ببری، ولی شهرتون لیاقت رو باخته. پشت دست شماره 3 و شماره 9 بازی کنید. بعد بنده اعلام وضعیت بگیرید، دوستمون رو با احترام نوازش کنید پیش بنده. ایزن ایشون باشه. خدا نگهدار. خسته نباشی ایمان، ماسکتو بزن و پشت صحنه همراه باش. ببینید یه شهر گوش نکنه دیگه، ماشاءالله همه دوستان. ببین اول صحبت رو به حرفای داور گوش بدید، خیلی خوبه که با غرور صحبت نکنید. یه کار تیمیه. شماره 5، شماره 9، شما یه مافیا دادید، ولی دوست عزیز سوپرمن که نبود که. ببین شماره 6 و شماره 2 به نظرم قطعا مافیا. درست با اعلام من شب میشه و شهر به خواب میره. گروه مافیا از خواب بیدار شن. 10 ثانیه فرصت. قرار مذاکره اتفاق بیفته. گروه مافیا بخوابن. دست همه عزیزان به صورت مشت جلو. دستی که لمس میشه از فردا با گروه مافیا بیدار خواهد شد. دستا پایین. کارآگاه. بخوابه. تکتیر انداز. بخوابه. پزشک. یک حق انتخاب. بخوابه. خبرنگار. بخوابه. با اعلام من روز میشه و شهر بیدار. درخواست اعلام وضعیت. رای میاره. 3 نفر رو از دست دادیم.
دو شهروند، یک مافیا. یک دور صحبت میکنیم 25 ثانیه با چالش از شماره 6 به اون سمت. شماره 300 صحبت. دوستان شهروندی که منم میکنین، لطفاً اگه بهتون بر نمیخوره شماره 2 تکرار بیاد بالا. اگه بهتون بر نمیخوره، اگه بخواید خودتون بازی کنید. بفرمایید. ببین بعد من فقط با شهروندا صحبت میکنم. ببین آقا شماره 5 من توی این نقش خوندم شماره 9 تو 8 تو دادی بیرون. ببین شماره 8 تو دادی بیرون. بازی بدون توپ تو رو من خیلی دوست دارم. من به خاطر تو به شماره 8 رای دادم. 5 تا رای دیگه هم آقا که رای شماره آقا 10 باشه تو باعث شدی که ما به این رای دادیم. من امروز فقط به شما رای میدم بچرخ. چالش برای شماره 2. تو الان برام مافیا بود، الان شدی شما برای من مافیا. یعنی چی؟ چیش اصلا شماره 5 کاری نداشت برای من مافیا بود چون با شماره 8 کاری نداشت بهش رای داد. بنده خدا داشت میرفت بیرون با بغض داشتش به شما میگفتش که شما مافیایی هستی که داشتی پشت شهروند بازی میکردی. من امروز تک رای هم شما یای شماره 6. بعد بلند شدی داری خون اونو میزی گردن و منم داشتم میگفت چرا به من نمیگی مافیا؟ چالش شماره 1 بعد صحبت من صحبت کن. آقای شماره 6 ما هممون رای دادیم شماره 8 رفت بیرون. الان بخوایم تقصیر رو بندازیم یه نفر دیگه هم پشتش هول بدیم بره بیرون که نشد دیگه. شما رو اینجا نمایش خودت گذاشتی که مافیا هستی. بین شماره 6 و 2 چهر هر چی بگه ما همون رای میدیم. واسه چالشمو صحبت کنم. شما اگه 6 شما روز اول اگه یاد باشه ما می‌خواستیم اجماع بگیریم سر شماره 4. یهو بلند شدی گفتی 8 قطع به یقین مافیاست. اینو من یادم نرفته هنوز. شما الان زمان چالش هم تموم شد. چالش کسی میخواد بعد من شما صحبت کن. الان واسه اینکه گره ذهنی من باز شه به نظرم با شما خدافظی کنیم. با احترام شماره 9 فعلا میتونه شهروند باشه. شماره 4 که داشت خدافظی میکرد گفت 8 و 10. 8 که فعلا شهروند بوده. ببین شماره 10 هم با این منطق میتونه مافیا باشه ولی من خطر نمیکنم سر همچین احتمال کمی. شماره 10 فعلا بی خیال شیم. 9 شهروند این 2 با یه مافیا اومد تو دفاع 2 تا رای واسهش اومد بالا. متشکرم. من چالششم. ببین بازم نمیخوای قبول کنی شماره 2 مافیا، میخوای مخالف شهر بازی کنی. دوستان اگه شهروند های شماره 5 9 10 این دو عزیز میان بالا هر کدوم رفتن بیرون مافیا خونده میشه. اگه میخوای مخالف این بازی کنی دیگه فایده نداره دیگه. مال شما هم برات صحبت کنم. من نمیفهمم فاز شما چیه اینجای بازی نمیفهمم. خب اگه من چه مافیا خوبم که دارم هی یار میفروشم. خب شماره 6 آقا اینجوری نمیشه. من یک میاد به شماره 6 باز میزنه باز همه از اونجا میخوان شماره 6. اوکی شماره 6 مافیا بگم یارشو پیدا کنیم دیگه. شماره 6 دست میره بیرون. خب بگم یارشو پیدا کنیم. شماره 10 شما هیچ داده ای وارد بازی نمیکنی. اگر این دست که شماره 6 خدافظ ان شاء الله دست بعد نوبت شماست. من چالشش رو داشتم. ببینید شماره 3 داری شیطون میشی این وسط. ببین این شماره 10 هم من متوجه، من فکر کنم سناریوی سفید کردن ایشون بودش. ببین شماره 6 و شماره 2 دارن پهلوی همدیگه رو سوراخ میکنن بعد شما جفتشون رو میذاری توی تیم. نمیشه که. ببین آقای شماره 9 شما فقط میخوای جلوی شهر وایسی بازی کنی، میخوای فقط بازی خودتو بکنی. دوستان عزیز آقای شماره 6 اول نفر من گفتن که داره رای رو شماره 4 هم میزنه شماره 8 میگه. ایشون روز اول زنی داره میزنه رو شماره 5. این دو عزیز میان بالا شماره 10 از اون قفلی که رو من زده بود میفهمن که شهرونده. شماره 2 شماره 6 میان بالا جفتشون تناقض دارن تو صحبتاشون. هر کدوم بیرون بره گله. شماره 6 ما همه رأی دادیم شماره 8. من شهروند ناآگاهم نمیدونم که شهرونده یا مافیاست. کی میدونه؟ شماره 3 از کجا میدونستی شهرونده؟ ما اکتی که ازش دیدیم آقا مافیایی بود. بازی که ازش دیدیم مافیایی بود. شماره 6 هم باهاشون مافیاست. شماره 3 هم مافیاست. رأی بدین دو عزیز بیان بالا صحبت کنن به یه نفرشون رأی بدین بره بالا. یه نکته دیگه مذاکره هم شده، حالا گرفته یا نگرفته اینم در نظر داشته باش. رأی گیری میکنیم. بهنام، محمد، سجاد، محمد، سیاوش، بیست، امید، مصطفی. شما ریسه برادر من شما رو شهروند میدونم. یک تمنایی ازت میکنم، شما بشین کنار با ما رأی بده. ما داریم مافیا بیرون میکنیم، خدا خیرت بده. خب یا اگر یه نقشی داره حداقل تو شب به دردی بخور که اینجوری اتفاق واسمون نیفته. بذار اجازه بده ما شماره 6 رو بیرون بکنیم، کارمون رو تکمیل بکنیم، بعد شماره 10 میریم. اون وقت شما با من دست نده. اوکی حله. بفرمایید.
میگن آن چیز که در جستجوی آنی آنی. شماره 5 فقط از از مذاکره صحبت میکنه دوستان، شانس. از شانس مذاکره صحبت میکنه. ببین من شهروند بازیم، من نقش خودم رو میدونم. شماره 2 به قدری سیاه که فردا از سیسیل ایتالیا به زنگ میزنن درخواست همکاری میدن، من دارم پهلوی 2 رو سوراخ میکنم، بعد با من رأی میده، من میام تو دفاعیه. ببین کله نزن باشه. شماره 2 مشکوک، شماره 5 مشکوک. دیشب مذاکره شده، فقط 5 میاد از مذاکره صحبت میکنه، بعد من اینجا میشم مافیای بازی. دو عزیز بیستید، شما به هم حق رأی ندارین. رأی گیری مجدد برای محمد. سیاوش. محمد به سوابقت اضافه شد. سیاوش کلام آخر. میگن کاری که شما با شهر کردین نادر با هند نکرد. اوکی. اصلا نباشی سیاوش. ماسکتو بزن و پشت صحنه همراه باش. چرا ما راحت میتونستیم ببریم روز اول، ولی خب متاسفانه مافیا های فکر میکنم این مقدار ضعیف بودن. البته فکر میکنم کارگاه هم استلامش منفی بودا، یعنی اگه قطع میگفت میتونست ماها رو در بیاره، ولی خب مشخص بود. من روز اول هم فکر کنم تک تیر انداز رفت بیرون کناریم آقای ساسان اگر اشتباه نکنم، تک بود، چون روز دو باید دیگه شلیک میکن، نهایت 2 یا 4 رو میزن، ولی خب متاسفانه مافیا ها خیلی ضعیف بازی کردن. با الامن شب میشه و شهر به خواب میره. گروه مافیا از خواب بیدار شن. 10 ثانیه فرصت مشورت. رئیس مافیا اعلام کنه. گروه مافیا بخوابن. کاراگاه. بخوابه. تکتیر انداز. بخوابه. پزشک. 1 حق انتخاب. بخوابه. خبرنگار. با اعلام من روز میشه و شهر بیدار. خداحافظی میکنیم با شماره 5. محمد خسته نباشی، ماسکتو بزن و پشت صحنه همراه باش. یک دور صحبت میکنیم 25 ثانیه با چالش از شماره 1. بفرمایید. چالش دوستان بفرمایید. ببینید دوستان، شماره 2 با شماره 6 که صحبت میکرد، شماره 6 میگو مافیای دیگر که میگفت شماره 5، ایشون رفته بیرون شهروند بازی بوده. شماره 2 مافیای بازی. دوستان شهروند ها لطفا رأی بدید. خب من اینجا بدجور گیج شدم واقعا. شما نه تو ایشالله که اگه خدا بخواد شهروندی دیگه، اگه اجازه بدی منم شهروندم. حله تا اینجا حله. شماره 2 من بازم واسه شما دوتا من دلیل شهروندی دارم. تو شماره 3 رأی ندادی چون ترسی از تابلو شدن نداشتی. شماره 2 هم با یه مافیا اومد تو دفاع. شماره 10 اصلا صحبتی نمی کنه، اصلا تو بازی نیست، از اول نوتایی داشتیم بازی میکردیم. شماره 10 به نظرم گزینه بهتریه. بفرمایید. بعد من صحبت کنم. خب آقا به نظرم وقتی که شماره 3 رو بدیم بیرون پیروز بازی اعلام بشیم. ان‌شاءالله شماره 6 هم نه، گوش کن دلیلشو بگم. شماره 3 داره مافیا سناریو شب میچینه، میگه شماره 5 رو زدن به این دلیل به اون دلیل. آقا بی خیال، ولمون کن، من 2 تا مافیا دادم بیرون. چه مافیای خوبی ام من. الان شما رو میدم بیرون. ببینید دوستان، من این ریلکسی شما رو متوجه نمیشم. حالا من نمیخوام در مورد بحث مذاکره صحبت بکنم، ولی اگر مذاکره نشسته باشه که شماره 5 داشته در موردش صحبت میکرد که تیر شب شد و رفت بیرون، الان وضعیت شهر قرمز. بفرمایید. چالش عمل های شماره 10.
خب آقا من تو نوبت‌های اول شماره 4 رو انداختم بیرون، یعنی با اون هدفی که به من زد باعث شد که منم بهش شک کنم و استرسی که بیشتر از من داشت باعث شد که ما اونو بندازیم بیرون. الان اگه می‌خوایم مافیا پیدا کنید و اگر وضعیت فکر می‌کنید قرمزه، باید بین 1 و 2 بگردید. بین 1 هم نباید بگردید، من میگم یا 2 رو اول بدیم بیرون تا به مشخص بشه، ولی همچنان وضعیت قرمز، میتونم رأی ندم. خب ببین من چالش اومدم، ببین دوستان یه لحظه گوش کنیم. ایشون نوبت قبلی به من میگه آقای شمارسه شما شهروند بازی بشین با ما رأی بده. الان که یه دفعه یارش میره بیرون، یارشو فروخته، امتیاز یار فروشی میخواد بگیره. فکر کنی یار فروشی امتیاز داره، با امتیاز یار فروشی میره محله. نه اینجوری نیست دوست عزیز. شما یارات فروختی، شما فروپاشی درونی کرده بودی. شماره 2 مافیای بازی پر از تناقض، روز اول میان نفس کشیدن شماره 5 مافیا میکنه. ببین دوست عزیز اگه میخواین شهر پیروز بشه، شماره 2 بیاد بالا، اشکال نداره، منم میام بالا، من بالا اومدن ترسی ندارم، من ایشونو گردن میگیرم. بفرمایید. من اینجای بازی احساس میکنم یه ما چالشام میدم شماره 2، من احساس میکنم یه مافیا هستش، اونم این آقاست. شما شماره 1 رو داریم اصلا تا الان صحبتی نمیکردی، میگی شماره 1 هم مافیاست، تنها شهروند بازی من الان شماره 1ه. آقا نمی ترسی داره پشت دست تو بازی میکنه؟ چالش داشتم. آقا این من دوست خوبمون هنوز داره از اطلاعات دسته 1 صحبت میکنه، میگه شما راجع به شماره 5 صحبت کردی به اون دلیل. بابا ولمون کن، شما برای من یه دلیل بیار، من برای شما 100 تا دلیل میارم. آقا منو میاری تو دفاعیه با این آقا، هر کدوم بیشتر راضیتون کرد اونو نگه داریم یکی بدید بیرون، هیچ مشکلی نیست. آقا من از نقش خودم مطمئنم، شماره 9 من اشتباه کردم، شماره 1 هم من اینجا میذارم شهروند، میگم شماره 1 شهروند، شماره 9 شهروند، بین شماره 2 و 3 که شماره 3 براش دلیل مافیا بودن دارم، برای شماره 2 هم دارم. دلیل 2 اینه که بی دلیل از شماره 5 شروع کرد صدای نفس کشیدن و شماره 3 هر کی که جمع شهر میرفت سمت اون، اونم میرفت اون. بین اون دوتا انتخاب کن، خواهش میکنم اشتباه نکن. همین، مرسی. رای گیری میکنیم. بهنام، محمد، سجاد، امید، بیستید بتوانید، ببخشید، مصطفی، شماره 6 همه یه تلاش خودش رو کرد شماره 3 رو سفید کنه. زمانی که داره میره بیرون یه دونه به شماره 5 زد، یه دونه به شماره 6، به شماره 3. دلیلش چیه؟ یه دونه به شهروند زد، یه دونه به مافیا. این همه دلیل برای مافیا بودن، چه دلیلی واسه مافیا بودن من هست؟ آخه یه دلیل باید باشه که بگی مافیاه. این همه دلیل واسه مافیا بودن آقا هست. آقا هنوز داره راجع به دوره 1 صحبت میکنه. این همه شب گذشته، این همه روز گذشته، هیچ اطلاعاتی نداره. این آقا نقشم حتی نداره. سجاد ببین دوست عزیز، و شما آگاهی داره که کسی چه نقشی داره کسی چه نقشی نداره. این یک. ببین دوست عزیز، ایشون چه کار میکنه؟ روز اول 5 کای نداری، من 2 روز کامل دارم ایشونو میکوبم. ایشون میگفت شما شماره 3، شما شهروند بازی، بیا با ما رأی بده شماره 6. ببین شماره 6 رو به قول خودش فروخته، شماره 4 هم به قول خودش فروخته، اشکال نداره. الان یا نداره میخواد من از بازی بندازه بیرون، ایشون مافیای بازیه. این یه دلیل. ببین شما دلیلی که میاری برای شماره 2 و 4 که تو رای گیر اومدن، روز اول اتفاقا درصدی بوده که جفتشون مافیای بازی بودن، 1% تو بازی شهر مافیا و بذاره که جفتشون مافیای بازی بودن اومدن بالا. ایشون مافیای بازیه، روز اول رو هر کسی زمین رو زنشو برمیگردون. تا 2 دور قبل من شهروند بودم، الان شدم مافیای بازی. تو عزیز بیستید، شما به هم حق رای ندارین. رای گیری مجدد برای محمد، سجاد. کلام آخر. شهر احساس میکنم به من کردنش باخ، امیدوارم که شهر پیروز بشه بازم، ولی شماره 2 مافیای بازی. خسته نباشی سجاد، شهر ما شکست خورد. مافیای ساده بیسته، مذاکره شده بیسته. دوستان لطفا ماسکاتونو بزنید، آقایون خسته نباشید، عزیزان پشت صحنه تشریف بیارید. مافیا دوتا یارش خیلی خوب فروخت، بعد شهروند قانع نمیشد، یعنی دیگه هر چی میگفتی میگو من یارمو دادم. گوش نمیکنن شهروند، دیگه اعصاب آدم هم خورد میکنن. فکر کنم بازی بودش که بیننده های بازی آخرش خیلی ناراحت بشن از دست ما. شهروند های بازی خیلی گوش نکردن دقیق و یه جایی هم شماره 9 بازی خیلی خوب
شماره 4 رو از بازی خارج کرد، اما نقش کارگاهی که تقریبا شهروند بهش اصلاح کردن رو برداشت که به نظر من این کار شهروند نیست. از کارگاه بازی فوق‌العاده استدلال بود ولی نزدیک نقشش نشد، اما اون زور لازم رو نداشت. شما استعلام مثبت داری، اونم دو تا استعلام مثبت داری، یه نفر دارن از بازی خارج میکنن به نام شماره 8. شما مطمئنی شهروند مشارکت تو بازی در حد یک چاله شد؟ گاهی سکوت بزرگترین خیانته به نظر من. ما مسئول تأثیر رفتارهای خودمون رو دیگران هستیم، پس حواسمون رو بیشتر باید جمع کنیم. مثل شماره 5 که از هر گروهی که داشت به هم دیگه میزد یک نفر رو انتخاب میکرد از گروه های مختلف و به همه گروه ها اتهام میزد. خویشتنداری به ما کمک میکنه که بتونیم هیجاناتمون رو توی لحظه کنترل کنیم، اجازه ندیم که هیجانات ما رفتار ما رو تعیین بکنن، بتونیم منطقی شرایط رو درک بکنیم و متناسب با شرایط واکنش نشون بدیم. توی بازی امشب دیدیم که شهروندها این ویژگی رو کمتر ازش استفاده کردن، دچار هیجان شدن، نتونستن استدلال ها رو خوب توجه بکنن بهش، نتونستن نتیجه گیری های منطقی داشته باشن و به خاطر درگیر شدن توی هیجاناتشون واکنش هایی که نشون دادن و تصمیماتی که گرفتن تصمیمات درستی نبودش. شهروند با ذکاوت شهروندیه که همه احتمالات رو در نظر بگیر و تا آخر برای شهرش دلسوزی کنه. متاسفانه تو رقابت امشب از یه جایی به بعد اون دلسوزی رو شاهد نبودیم. بدرود. زندگی همش بالا پایینه، یکی میخنده یکی غمگینه، قول بده که خودتو نبازی، رویاتو میتونی تو بسازی، همه چیزی که میخوای تو مشته، خدا هم که دیه همش وشته، سیه سفیدن همه آدم ها، یکی شهروند یکی مافیا، با همیم از چی تو نترس، پشت به پشت همیم دست به دست، زندگی شکل یه بازیه، اونی که جان میزنه برنده، با همیم از چی تو نترس، پشت به پشت همیم دست به دست، زندگی شکل یه بازیه، اونی که جان میزنه برنده. خوب یا بد بودن انتخابه، انتخاب با تو چطور باشی، مهم نیست که زمین میخوری، مهم اینه میتونی بازم پاشی، همیم از هیچی تو نترس، پشت به پشت همیم دست به دست، زندگی شکل یه بازیه، اونی که جان میزنه برنده، با همیم از هیچی تو نترس، پشت به پشت همیم دست به دست، زندگی شکل یه بازیه، اونی که جان میزنه برنده.